علی جان، علی جان مرا شبانه قوس شده، شبانه کفن کن و شبانه به خاک بسپار. به جسم اطهر زهرا ولی آهسته آهسته همه خوابند علی بیدار، سرش بنهاده بر دیوار، بگرید با دلی خونبار ولی آهسته آهسته. ای دخترم زینب، کنار مادرت امشب بخوان او را به تاب و تب ولی آهسته آهسته. حسن ای نور چشمانم، حسین ای راحت جان